سلام عرض ادب خدمتتان دوستای عزیز. شما را با چینل تکنیک های کامپیوتر سهراب یا ترفندها میگین خوش آمدید میگم. امید است که جور و صحتمند باشین. امروز ما روش جستجو کردن دقیق از طریق اینترنت بسیار یک کوتاه آموزش دارم براتون که ما همیشه درباره یک وبسایت یا بخش معلومات میگیریم مستقیم به هدف ما را ببره و یا به هدف برسانه. بالای گوگل کروم کلیک میکنیم به این قسمت، مثال شما گوگل باز کنین و یا از هر روش پیش میریم هدفتان، مثال هر سایت را که جستجو میکنین ما مثال نامش را تایپ میکنیم از این قسمت softsara.ir یا soft98.ir تایپ میکنیم. باز هر لینک یا سایت که تایپ کردین شیفت 2 نقطه ما مثال این قسمت اگر کیبورد سیار آورده براتون نمایش بتم شیفت همراه با اینی حرف کاف یا 2 نقطه تایپ کنین، بعد انتر کنیم ما را بالای مو هدف میبره یا با اولین لینک اونمو سایت نمایش میده. بالایش کلیک کنیم باز کرده ازش استفاده میکنیم. دوستای عزیز تشکر از این که با ما همراه هستین. چینل ما را لایک و سابسکرایب کنین و ما به حمایت شما ضرورت داریم. امید است که همیشه شما ویدیوهای ما را تماشا کنین و سلامت و بخیر باشین. جانجوری تا نمیخوایم.